یکی از موفق‌ترین ابرقهرمانایی که استنلی اونو خلق کرده آیرون منه. شاید جالب باشه که بدونید استنلی مرد آهنی رو از شخصیت واقعی هاوارد هیوز الهام گرفته و ویژگی‌های رفتاریش رو برای تونی استارک استفاده کرد. امروزه ما آیرون من رو با بازی رابرت داونی جونیور میشناسیم، ولی اگه بخوایم به عقب‌تر برگردیم، سر و کله آیرون من از کتاب‌های کامیک مارول که در سال 1963 چاپ شد پیدا میشه. آنتونی ادوارد استارک، پسر هاوارد استارک، یک نابغه در تولید سلاح و ابزارالات جنگیه که توسط یک گروه عرب در افغانستان به اسارت گرفته میشه. اونا از تونی میخوان تا سلاح‌های پیشرفته براشون بسازه، اما اون به جای این کار یک زره قدرتمند میسازه تا از دستشون فرار کنه. اینجوری بود که ایده ساخت مرد آهنی به وجود اومد و تونی در ادامه تونست با نبوغ خودش و کمک دستیار کامپیوتریش جارویس این ایده رو کامل کنه. شاید بشه نقطه عطف مرد آهنی رو توی صحنه آخر مبارزه با تانوس در فیلم اونجرز اند گیم دونست. سکانسی کلیدی که در اون تونی خودش رو فدای نجات دنیا میکنه. یک نکته دیگه در ارتباط با مرد آهنی اینه که در کتاب‌های کمیکش دشمنانی روبروی اون قرار میگیرن که حتی اسمی از اونها توی فیلم برده نمیشه. کسانی مثل ماندارین، تیتانیوم من و یا کریزمون داینامو. نظر شما چیه؟ به نظرتون بهترین ابرقهرمانی که از طرف مارول خلق شده کیه؟ نظرتون رو برای ما توی کامنت ها بنویسید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.